حتما گزینه سورت و فیلتر به گوشتون خورده. یکی از قابلیت‌های مهم و پرکاربرد اکسل که به ما کمک میکنه داده ها رو بر اساس روشی که ما دوست داریم مرتب کنیم. بریم و ببینیم این گزینه چطوری کار میکنه. سلام، من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با دستور سورت و فیلتر آشنا بشیم. اگر تو سربرگ هوم پنل ادیتینگ گزینه سورت اند فیلتر رو باز کنم، 3 تا گزینه اول برای سورت کردن یا مرتب کردن هستش و گزینه های بعدی مربوط به عملیات فیلتر یا اصافی رد کردن هست. یعنی یک سری اطلاعات خاص رو به ما نشون بده و یک سری اطلاعات رو نشون نده. خب بیاین اول با سورت آشنا بشیم. الان من توی قسمت نام کلیک کردم. خب اسامی رو میخوام مرتب کنم بر اساس الفبا. وقتی که روی سورت بزنم یه اتفاقی افتاد و اینا رو برای من مرتب کرد. چون خیلی سریع اتفاق افتاد من یه کنترل زد میزنم. قبلش توجه شما رو جلب میکنم به این رنگ هایی که من ایجاد کردم. یعنی یکی در میون هر ردیف رو یه رنگی گذاشتم که زمانی که تغییرات اتفاق میفته شما بتونید بهتر متوجه بشید. و الان مثلا اولین اسم ایمانه و ما اون آخر هم باز یه اسم ایمان داریم. پس نشون میده که اینا به ترتیب نیستن. حالا یک بار دیگه روی نام کلیک میکنم و اولی نوشته sort A to Z، یعنی از اول به آخر، از الف به ی یا از A تا Z مرتب کنه. روش کلیک میکنم. الان اگر نگاه کنید همه اونایی که با الف شروع شده یعنی ایمان قرار گرفتن و همینطوری که میایم به سمت پایین یوسف که ی هست و آخرین حرفه رفته پایین قرار گرفته و خب رنگ ها هم میبینید که دیگه ترتیبش اون چیزی که اول ما گذاشته بودیم نیست. مجدد کنترل زد میزنم. این بار میام روی سن و وقتی که باز کنم و این دفعه سورت A to Z رو بزنم بر اساس عددها از کوچیک به بزرگ داره مرتب میکنه. میبینید که 15 اومد اول و 45 رفت آخر. خب حالا فرقی نداره چه اسم باشه یعنی چه عدد باشه چه نوشته باشه، ما 2 تا گزینه داریم. حالا الان که وقتی که من روی عدد قرار گرفتم در واقع اینجا اگه نگاه کنین sort smallest to largest خودش چون تشخیص داده این عدده نوشته از کوچیک به بزرگ یا بعد نوشته largest to smallest. ولی اگه مثلا بیام روی این اسامی اینجا ببینید که دوباره نوشته A to Z یعنی از الف به ی یا بعدی نوشته Z to A، یعنی توی همه حالت ها چه نوشته و چه عدد از بالا به پایین یا از پایین به بالا وجود داره. ما میتونیم هر کدوم رو که میخوایم انتخاب کنیم. خب من بهتون فقط یه نکته اینجا بگم. اگر من روی اولین سلول یعنی روی هدر کلیک کنم روی اون ردیف اول که تیتر جدول هست و این کار رو انجام بدم خب مرتب میشه به همون ترتیبی که خودمون دوست داریم یا از الف به یا از ی به الف. اما اگر کلش رو انتخاب کنم این ستون اسم رو انتخاب کردم، کل نام ها رو انتخاب کردم و حالا وقتی میام A to Z میزنم پنجره هشدار باز میشه. expand selection یعنی این سلکشنی که انجام دادی به بقیه ستون ها هم اعمال بشه یا فقط این سلکشن خاص روش اتفاق بیفته اون مرتب سازی. قاعدتا ما باید expand رو کلیک کنیم. پس یعنی نیازی به سلکت کردن یه محدوده نیست. ما اگه اون محدوده رو کلیک کنیم و انتخاب کنیم و بعد بیایم مرتب کنیم یه جورایی داریم محدودیت ایجاد میکنیم. اگر expand رو بزنیم و سورت کنیم خب اتفاق نمیفته، همون مراحلی طی میشه که تو حالتهای قبلی طی شد. ولی اگر که من اینو دوباره انتخاب کنم و بیام continue with the current selection رو بزنم و سورت کنم ببینید بقیه ردیف ها بقیه ستون ها هیچ تغییری نکرد، فقط نام جابجا شد و این غلطه چون دیگه
این رنگ ها الان نشون میده که هر کسی مال کدوم ردیف بوده. مثلا مهدی اسماعیلی با این رنگ مشخص شده بود، الان نشون میده که اطلاعات مهدی جابجا شده. یا مثلا رضا که رنگ زرده اطلاعاتش جابجا شده. پس اگر اشتباهی یک ستون رو انتخاب کردین و سورت رو زدین، حواستون باشه که اکسپند رو انتخاب کنید. اگر تاریخ هم انتخاب کنیم میبینید که دوباره sort oldest to newest، از قدیمی به جدید، یا newest to oldest، از جدیدترین به قدیمی ترین برامون مرتب کنه. خب اگه کاستم سورت رو بزنم، حالا ما از انتخاب در بیاریم و کاستم سورت رو بزنیم، پنجره سورت باز میشه و ما میتونیم بهش بگیم که مثلا اگر که مرتب کرد بر اساس الفبا، فرض کنیم که الان میگیم که سورت بای، اول بر اساس نام خانوادگی مرتب کن و اینجا هم داریم میگیم که مقادیرش رو از A to Z، میبینید که هم از A to Z داره هم Z to A و میتونیم انتخاب کنیم. میتونیم بگیم اگر نام خانوادگی رو مرتب کردیم و مثلا 2 تا اسماعیلی داشتی، حالا بیا دوباره یه اد لول بزنیم، تو لول بعدی اونایی که همشون اسماعیلیان حالا بر اساس اسمشون، اونی که اسمش الفه اول بیاد و حالا اوکی میکنیم. الان ببینید همین اتفاق افتاده، ما 3 تا اسماعیلی داریم که اگر این کار رو نکرده بودیم ممکن بود هر کدوم از این اسماعیلی ها بیاد بالا، ولی الان میگه که خب اونی که مثلا رضا اسمش ر هست، اونی که مهدی میمه، پس میم میاد پایین‌تر. حالا ببینید ما باز 2 تا رضا داریم، میتونستیم یه لول سوم هم اضافه کنیم، مثلا بگیم اونی که سنش پایین‌تره. حالا اینجا خود به خود بر اساس سن مرتب شده، مثلا میتونستیم بگیم اونی که اسم پدرش دوباره بر اساس الفبا، اون وقت اونی که اسم پدرش آرشه میامد اول. یعنی اینو میتونیم تا چند لول ادامه بدیم. خب باز یه کنترل زد میزنم. حالا این بحث مرتب سازی بود. پس داده ها بر اساس الفبا، یا اگر عددی باشن از کوچیک به بزرگ، یا از بزرگ به کوچیک، یا اگه تاریخی باشن بر اساس زمانی میتونن مرتب بشن. حالا راجع به فیلتر، اگر که من روی این فیلتر کلیک کنم، هدر یا همون سطر اول توی همه خونه هاش یک فلش کوچیک ظاهر میشه. وقتی که روی این فلش کلیک میکنیم دوباره گزینه سورت رو میبینیم، یعنی همون A to Z و Z to A، یا یه گزینه جدید اضافه شده سورت بای کالر که ما الان میتونیم بگیم بر اساس رنگ مرتب کن. حالا اینجا رنگامون تکراری نیستش و هر رنگ یه باره، پس بنابراین مثلا من اگر بیام بگم بر اساس این رنگ کلیک مرتب کن، اون رنگ رو میاره بالا و دیگه بقیه رنگ ها همونجوری میمونن. برای زمانی خوبه که رنگ ها تکراری باشه و مثلا ما فقط بخوایم یه رنگ رو ببینیم اون بالا و بقیه بیاد پایین. اگر که نگاه کنید اینایی که تکست A to Z نوشته، اینایی که عدد smallest to largest نوشته و تاریخ هم که oldest to newest یا newest to oldest، این تکرار شده. قسمت بعدی دیگه فیلتره. حالا ما میتونیم هم فیلتر بر اساس رنگ داشته باشیم، هم دیت فیلتر، مثلا روی تاریخ که ایستادیم بر اساس تاریخ فیلتر کنیم، یا وقتی که روی عدد وای میستیم بر اساس نامبر فیلتر کنیم، یا اگر روی تکست وای میستیم بر اساس تکست فیلتر کنیم. بیاییم و با هم امتحان کنیم. اول بیاییم بر اساس رنگ، فیلتر بای کالر. اونایی که هیچ رنگی ندارن، نو فیل، چه اتفاقی میفته؟ اونایی که رنگی هستن دیگه نشون داده نمیشن و اونایی که نو فیل بودن نشون داده میشن. این کجا خوبه؟ یه کنترل زد بزنم. فرض کنید شما یه سری اطلاعات وارد کردید و بعضی از این خونه ها میدونید که اطلاعاتش ناقصه یا مطمئن نیستین، قراره چک کنید و اومدین اونایی که مشکل دار بوده رو انتخاب کردین و مثلا رنگش رو قرمز کردن که یادتون باشه اینا مشکل داره یا اطلاعات اشتباهه یا باید ادیت بشه. خب حالا میخواین الان بیاین و چک کنید لیست طولانیه و میخواین فقط اونایی که ایراد داره رو بالا پیش هم ببینید. میاین تکست فیلتر، میاین ببخشید فیلتر بای کالر و قرمز رو انتخاب میکنید. بقیه اونهایی که مشکل دار نیستن مخفی میشن و اونهایی که فیل کالرشون قرمزه نشون داده میشه. حالا اگر نگاه کنید اینا فقط فلش تنهاست ولی روی نام علامت قیف کشیده که نشون میده این فیلتر شده. اگه باز کنید میبینید که تیک اسمها هم
دیگه زده نیستش. و علامت کلیر فیلتر اون ضربدر روی صافی هم روشن شده که من دوباره میتونم کلیر فیلتر بزنم و از فیلتر خارجش کنم. بعد از فیلتر بای کالر تکست فیلترز هستش که بر اساس نوشته فیلتر میکنه. اولی گفته ایکوالز، یعنی دقیقاً نوشتمون مساوی باشه با ایکوال رو که کلیک بکنم میتونم اینجا تایپ کنم. مثلا من دنبال یک نام فامیلی مشخصی میگردم، میتونم اینجا تایپ کنم من دنبال محمدی هستم. اوکی میکنم. چون توی نام خانوادگی باید تایپ میکردم، من توی نام تایپ کردم پس هیچ چیزی پیدا نکرد. کلیر میزنم، اشتباه کردم دیگه، باید توی نام خانوادگی رو باز میکنم. حالا تکست فیلتر ایکوالز، اینجا تایپ میکنم محمدی. اوکی. الان هر چی که نام خانوادگی محمدی باشه نشون داده میشه. اگر does not equal، حالا دوباره کلیر بزنم، اگه does not equal یعنی هر چیزی که محمدی نباشه، همه فامیلی ها رو نشون میده، فقط اونهایی که محمدی هستند رو دیگه نشون نمیده. begins with یعنی نام خانوادگی که با یک عبارت مشخص شروع بشه. مثلا من پور اگر تایپ کنم میخوام نام خانوادگی هایی که با پور شروع میشه و اوکی کنم، خب میبینم که چیزی با این شروع نشده. یا مثلا نام خانوادگی هایی که با پور تموم میشه ends with، کافیه که دوباره همون چیزی که میخوام اینجا تایپ کنم. contain یعنی شامل این باشه. اگر پور تایپ کنم دیگه مهم نیست اولشه، وسطش یا آخرشه، کافی که توی اون نام فامیلی پور وجود داشته باشه، میگرده و پیدا میکنه. مثلا من اگه الان ایمان تایپ کنم اوکی کنم، تمام اونهایی که ایمانی هستن نشون داده میشه چون شامل ایمان بودن دیگه. مجدد کلیر بزنم. does not contain یعنی شامل این نباشه، مثلا اونهایی که پول ندارن رو نشون بده که خب الان همه رو قاعدتا نشون میده. کاستم فیلتر هم باز مجدد همون پنجره باز میشه و من از این فلش ها میتونم تمام اون مواردی رو که گفتم اینجا دوباره ببینم. این یه ترکیبی از تکست و نامبر و اینها همه چی با همه، یعنی مواردی که مربوط به عدد هست رو هم داره نشون میده. خب قسمت بعدی سرچه، یعنی من میتونم همینجا هم محمدی رو تایپ کنم، به هم نشون میده. اگه محمدی وجود داشته باشه به هم نشون میده و من میتونم الان اوکی کنم، باز همون اتفاق میفته، یعنی انگار تیک بقیه برداشته شده و فقط تیک محمدی زده شده. اوکی که بکنم همه پنهان میشه و فقط محمدی نشون داده میشه. اگر الان دوباره اینجا select all رو بزنم یا همون clear filter رو بزنم، هر دوش یک کار رو میکنه، دوباره همه دیتا ها نشون داده میشه. پس از اینجا هم من میتونم تیک ها رو بردارم و فقط مثلا اسمایلی رو تیک بزنم، اوکی کنم، ببینم چند تا اسمایلی داریم. خب حالا این قسمت فیلتر برای همه تیترها و برای همه هدرها یکی هست، یعنی رو هر کدوم که کلیک کنیم میبینیم که ما هم سورت داریم و هم فیلتر داریم. فقط تفاوتش همینه دیگه، زمانی که تکست باشه تکست فیلترز هست و چیزایی که مربوط به تکسته، زمانی که عدد باشه این گزینه ها مربوط به عدده. دوباره نامبر فیلترز ایکوالز یعنی این مثلا سن مساوی 45. اوکی، اونایی که 45 ساله هستن رو نشون میده. یا مثلا does not equal اونایی که مساوی نباشن. greater than اونایی که بزرگتر باشن، مثلا بزرگتر از 40 ساله ها رو به ما نشون بده، بازم 45 ساله هستن. بعدی greater than or equal بزرگتر یا مساوی. less than کوچیکتر. less than or equal to کوچیکتر یا مساوی اون عددی که تایپ میکنیم. between بین اون دوتا عدد انتخاب که بکنم، اینجا دیگه میبینید که باید جفتش رو تایپ بکنم. عددم بزرگتر یا مساوی مثلا 25 باشه و کوچیکتر یا مساوی 45 و اوکی که بکنم، اینجا میبینید که بین این دوتا عدد رو داره نمایش میده. مجدد کلیر بزنم. تا 10 یعنی این از بین این عددها، از بین این سن هایی که وارد شده، اون 10 نفری که سنشون از همه بیشتره.
خب الان ما اینجا کلا فکر کنم 10 تا ردیف داریم. اگه بزنم تاپ 10 خب همه رو میخواد نشون بده. اگه من مثلا بگم 2 نفری که از همه بالاترن، به جای تاپ که هستش اینجا 2 میزنم. 2 تایی که از همه سنشون بالاتره اوکی کنم، این 2 نفر رو میبینم. مجدد کلیر. اگر که بیام و همین تاپ 10 رو انتخاب کنم، اینجا به جای تاپ باتن بزنم، اون وقت 2 نفری که از همه کوچیکترن رو میتونم ببینم. above average یعنی اونایی که بالای میانگین هستن. خودش میانگین سن رو حساب میکنه و اونهایی که بالاتر از میانگین هستن رو به همون نشون میده. below average باز اونهایی که زیر میانگین هستن. و کاستم فیلتر هم که بزنیم باز همین پنجره باز میشه و ما میتونیم انتخاب کنیم دیگه. همون گزینه هایی که اونجا داشتیم رو ترکیبی هم میتونیم از به کمک and یعنی و یا به کمک or یعنی یا انتخاب کنیم و یه فیلتر هم خودمون بسازیم. در مورد تاریخ هم اینجا دیت فیلتر داریم که مثلا مساویه دقیقا یه تاریخ رو اینجا تایپ کنیم، یا اینکه این دکمه تقویم رو بزنیم یک تاریخ انتخاب کنیم اوکی کنیم. الان اون تاریخی که من انتخاب کردم نشون داده میشه، بقیه تاریخ ها فیلتر شدن. یا مثلا before قبل از یه تاریخی، after بعد از یه تاریخی، between بین 2 تا تاریخ. باز هم همینطوره، 2 تا تاریخ رو از این تقویم انتخاب میکنیم و روزهایی که بین این 2 تا قرار گرفته رو به همون نشون میده. دیگه تاریخ های دیگر رو هم میتونیم انتخاب کنیم، فردا، امروز، دیروز، هفته بعد، این هفته، هفته قبل، ماه بعد، این ماه، ماه قبل. همطور میبینید دیگه فصل و سال و بر اساس این فیلترهایی که داره میتونیم انتخاب کنیم. پس یکی از روش‌های دسترسی به گزینه سورت و فیلتر، سربرگ هوم، پنل ادیتینگ و باز کردن منوی سورت اند فیلتر و اضافه کردن فیلتر به این گزینه‌های بالا بود. یک روش دسترسی دیگه هم وجود داره. اینو من از همینجا خاموش میکنم تا این فلش ها دیگه دیده نشه. توی سربرگ دیتا اگر بیاین یک پنلی وجود داره به اسم سورت اند فیلتر. دوباره از یه مسیر دیگه در اختیارمون گذاشته شده. هم گزینه‌های سورت رو دارید می‌بینید، هم فیلتر رو. مجدد از همینجا هم ما میتونیم فیلتر رو کلیک کنیم و این گزینه‌ها برامون اضافه میشه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کنید، برامون کامنت بذارید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.